بالاخره پاییز شده، وقتی درست کردن ترشی. تو همه خونه ها یه همچین خبرهایی هست دیگه، الان وقتشه. یه ذره عزیزان، من اجناس درجه 1 نگرفتم، جنس درجه 3 گرفتم. مثلا این گل که علماش ببینید داره گل میده، دیدید؟ یا این مثلا خیلی چیز نیستش. خب خیلی حساب سعی کردم ارزون تر بگیرم. من آخرای گوجه رسیدم. گوجه فرنگی دیگه خیلی گرون شده بود. من بین جنس هامون از همه گرونتر گوجه فرنگی رو گرفتم. گوجه فرنگیش خوبه، مال همین منطقه نیشابوره، ولی 17 تومن هر کیلویی پول دادم. اون سری 10 تومن، 9 تومن، تازه 8 تومن هم میگشتم پیدا میشد. خیار رو 9 تومن آورده بودن به حساب روستامون، ولی دیگه من نتونستم، اون موقع مشغول کار بودم. ولی فلفلاشو ببینید، از این فلفل میخواستم اگه اشتباه نکنم، کجایی؟ اگه اشتباه نکنم به این فلفل میگن فلفل چیلی. بعد پیدا نکردم دیگه. حالا همینجوری باید آتیش درست کنم. انشالله ترشیامون خوب بشه با هم دیگه.